در این ویدیو طرز تهیه مرچ مساله دار با شما دوستا شریک می سازم و همچنان برتان میگم که مرچ چی رقم خشک کنین که تندی خود از دست نده. ما مرچ همیشه همراه چوبش خشک میکنم. وقتی چوب مرچ جدا کنیم تندی خود از دست میده، ولی اگر این با چوبش خشک کنیم میبینید که بعد از خشک شدن چوبش چقدر با آسانی جدا میشه. ما برای مساله ها از نخود، پیاز خشک، تخم گشنیز، زیره و پودر سیر استفاده کردیم. وقتی مساله ها را با مرچ خشک ترکیب کنیم بسیار زیاد یک عطر بوی خوب به مرچ ما میده و میبینید که مرچ چقدر خوب خشک شده و بسیار به راحتی توته میشه. بعضی دوستا در مرچ مساله دار چهارمغز استفاده میکنن. من براتون در کامنت می نویسم که چرا در مرچ از چهارمغز استفاده نکنین. من خود در استفاده میکنم، هم عطر و بوی خوب برش میده، هم بافتش بسیار نرم میسازه، هم بسیار زیاد مساله ما خوشمزه میشه. در دستورالعمل‌های محلی از نخود در تمام ادویه ها و مساله ها استفاده میکردن. بر علاوه عطر و بوی خوب و طعم خوبه که نخود داره، چون خشک است مساله بسیار به راحتی میده میشه. شما یک باری مساله ها را با مرچ ترکیب کنید، میبینید که یک مرچ مساله دار خیلی خوشمزه و همه کاره آماده میشه که این مرچ میتونین هم در دیگ استفاده کنین، در هر نوع غذایی خواسته باشین انداخته میتونین، همچنان بر روی غذایی را پاش داده میتونین. بسیار یک عطر و بوی خوب و یک طعم خوب داره. چون مساله ها را همراه مرچ ترکیب کردیم تندیش یک ذره کم میشه. میبینید که چقدر مساله ما خوب میده شده. شما در مرچ مساله دار از کدام مساله ها استفاده میکنین و یا کدام مساله را دوست دارین که براتون آماده بسازم بر من در کامنت بنویسید. اگر به تندی زیاد علاقه دارین میشه که یک مقدار مرچ همینطور ساده میده کنین بدون کدام مساله، ولی خیلی تند میشه. فقط بر کسایی که به تندی زیاد علاقه دارن میتونن که مرچ به خودم تو ساده آماده کنن. خدا کنه ویدیو خوشتان آمده باشه. تشکر از حمایت همیشگیتان. خدا نگهدار.